و در این حال کارآمد آن را انجام می‌دهد، از عهده پیچیده ترین انواع پوشش‌های بشری هم برنمی‌آید. روزانه هزاران میلیون شهاب از ذرات گرد و غبار و سنگ‌های آسمانی به زمین شلیک می‌شوند. اگر زمین اتمسفر نداشت، این اجرام فضایی حیات را بر روی کره زمین به خطر می‌انداخت، چرا که این اجرام در اثر نیروی جاذبه آنچنان سرعتی پیدا می‌کنند که هیچ ارگانیسم زنده‌ای در برابر آنها دوام نمی‌آورد. بزرگی این ذرات اغلب در حدود گرد و غبار معمولی است، اما همین ذرات کوچک کم‌وزن هنگامی که با سرعت 70 کیلومتر بر ثانیه به موجود زنده برخورد نمایند، همانند یک گلوله 45 میلیمتری در برد مؤثر عمل می‌کنند. خوشبختانه این ذرات در برخورد با جو به صورت بخار درآمده به سطح زمین نمی‌رسند. البته گاهی شهاب سنگ‌های نسبتاً بزرگ تا حدود 40 کیلومتری زمین به داخل جو نفوذ می‌کنند، ولی بالاخره با افزایش دمای ناشی از استحکاک قطعه شده و شروع به ذوب شدن نموده تبخیر می‌شوند. خط روشنی که گهگاه در آسمان شب می‌بینیم حاصل همین استحکاک و تبخیر است. در موارد نادر قطعات بزرگ شهاب سنگ قبل از آنکه کاملا تبخیر شوند و از بین بروند به سطح زمین برخورد می‌کنند. از جمله اینها شهاب سنگ بزرگی بود که در سال 1908 در سیبری سقوط کرد. نظر بعضی دانشمندان این است که نابودی دایناسورها در اثر سقوط شهاب سنگ بوده است، اما روی هم رفته صدمات جانی حاصل از سقوط شهاب سنگ‌ها بسیار ناچیز است. حال ببینیم جو زمین چه وظایف حفاظتی بر عهده دارد و چه طبقات و تقسیماتی را در این زمینه میتوان مشاهده کرد. آسمان اول و دوم، اوزون و اکسیژن مولکولی. همان گونه که میدانید، اکسیژن مولکولی بخش عمده‌ای از گازهای جو زمین را تشکیل میدهد. اشعه ماورای بنفش خورشید باند مولکولی این گاز را میشکند و به اکسیژن اتمی تبدیل می‌سازد. نایه‌هایی از طیف ماورای بنفش خورشید که به وسیله اکسیژن مولکولی جذب می‌شوند، عبارت از طول موج‌های کوتاه‌تر از 1760 آنگستروم و 2420 آنگستروم میباشد. به عبارت دیگر، طبقه اکسیژن مولکولی از نفوذ دو گستره از پرتوهای ماورای بنفش به سمت زمین جلوگیری می‌کند و به منزله یک سپر حفاظتی در برابر این نوع خطرات عمل می‌کند. این طبقه قسمتی پایین و قسمتی بالای ارتفاع 100 کیلومتری قرار دارد. مولکول‌های اکسیژن با جذب پرتوها در هر یک از این دو ناحیه به اتم تبدیل می‌گردند. اکسیژن اتمی ممکن است با اکسیژن مولکولی ترکیب شده و اوزون را تولید کند. این ترکیب عمدتاً در نواحی 40 تا 50 کیلومتری زمین، جایی که تراکم مولکول‌های اکسیژن به اندازه کافی زیاد است، صورت می‌گیرد. اوزون که سنگین‌تر از اکسیژن مولکولی است، تا ارتفاع 25 کیلومتری زمین پایین می‌آید و در آنجا به حد اکثر تراکم خود می‌رسد. اوزون در اتمسفر دوام و بقای زیادی ندارد، بلکه دائما ایجاد می‌شود و از بین می‌رود. مولکول اوزون به شدت پرتو ماورا بنفش را در ناحیه 2100 تا 3000 آنگستروم جذب می‌کند و تجزیه می‌گردد. اوزون با وجود مقدار ناچیزش نقش مهمی را در اتمسفر زمین ایفا می‌کند. اوزون با جذب پرتوهایی با طول موج بزرگتر از 2100 آنگستروم عملاً از نفوذ بخش مهمی از پرتوهای زیانبار ماورای بنفش به سطح زمین جلوگیری می‌کند. اگر اوزون که دارای تراکم ناچیز در اتمسفر است تشکیل نمی‌شد، با اثرات تخریبی که پرتوهای ماورای بنفش بر ارگانیسم‌های زنده دارند، قطعاً حیات به صورت کنونی وجود نداشت.
متاسفانه در دهه‌های اخیر به علت افزایش تولید گازهای صنعتی مخرب لایه اوزون نازک شده و در قطبین حفره‌های بزرگی در این لایه پدید آمده است. به همین علت احتمال بروز عوارض ناشی از تابش تشعشعات ماورای بنفش از جمله سرطان‌ها افزایش یافته است. آسمان سوم، اکسید آزوت. یکی از پرتوهای ماورای بنفش قوی خورشید اشعه لیمان آلفاست که از اتم‌های هیدروژن یونیزه شده ساطع می‌شود. این پرتو که دارای طول موج 1216 آنگستروم است، می‌تواند تا ارتفاع 90 کیلومتری سطح زمین در جو نفوذ کند. مولکول اکسید آزوت تنها عاملی است که در مقابل نفوذ آن واکنش نشان می‌دهد و یونیزه می‌گردد. یون‌های اکسید آزوت در نتیجه واکنش شیمیایی بین آزوت و اتم آزاد اکسیژن حاصل می‌شود. در واقع در ناحیه‌هایی که اکسیژن مولکولی تحت تأثیر اشعه ماورای بنفش شکسته و به اکسیژن اتمی تبدیل می‌شوند، چون این واکنشی رخ می‌دهد. اکسید آزوت به علت سبکتر بودن از اکسیژن مولکولی در طبقه روی آن در مسافت 75 الی 150 کیلومتری زمین قرار می‌گیرد. آسمان چهارم، اکسیژن اتمی. در بالاتر از ارتفاع 150 کیلومتری زمین اکسیژن اتمی افزایش می‌یابد. در واقع بخش مهمی از جو را تا ارتفاعات حدود 800 الی 1000 کیلومتری را اکسیژن اتمی تشکیل می‌دهد. این اتم‌ها تحت تأثیر اشعه ماورای بنفش با طول موجی ما بین 100 الی 900 آنگستروم به یون‌های اکسیژن اتمی تبدیل می‌گردند. با این واکنش اکسیژن اتمی در بین ارتفاعات 120 تا 1000 کیلومتری از نفوذ اشعه ماورای بنفش با طول موج کوتاه به سطوح پایین‌تر زمین جلوگیری می‌نماید. آسمان پنجم، هلیوسفر. در ارتفاعات بالاتر از 1000 کیلومتری به عناصری برمیخوریم که در سطوح پایین کمتر دیده می‌شوند. اینها عبارتند از هلیوم و هیدروژن اتمی. هلیوم مانند مولکول تک اتمی است. بنابراین تفکیک نوری ندارد. اما این عنصر طی فرایند فوتویونیزاسیون بخشی از اشعه ماورای بنفش را جذب کرده و خود یونیزه می شود. هلیوم در ارتفاعی از جو قرار دارد که اتم‌های با سرعت کافی می توانند از آن جدا و به فضای میان سیارات بگریزند. از این رو جریانی مستمر از ایجاد هلیوم باید جایگزین این اتم‌ها شود. منبع این جریان مواد رادیواکتیو از جمله اورانیوم و توریوم است که در پوسته زمین یافت می‌شود. این مواد به صورت دائم ذرات آلفا منتشر می‌کنند که در حقیقت همان هسته هلیوم است. آسمان ششم، پروتونوسفر. بالاتر از لایه هلیوسفر لایه‌ای است که بخش عمده آن را هیدروژن اتمی که سبکترین عناصر است تشکیل می‌دهد. هیدروژن اتمی تحت تابش خورشید یونیزه می شود. از این رو در این لایه مقادیر بسیار زیادی هیدروژن یونی یافت می شود که با ارتفاع درصد آن افزایش می یابد. از آنجا که هیدروژن یونیزه همان پروتون است، لایه مزبور را پروتونوسفر نیز می گویند. لایه پروتونوسفر که از 2000 کیلومتری شروع می شود، مرز فوقانی ندارد و به صورت نامتناهی در فضای بین سیارات گسترده شده است. طبقه هیدروژن اتمی تحت تأثیر پروسه‌های نوری شیمیایی به طور دائمی به وسیله اشعه ماورای بنفش یونیزه می شود. لایه هلیوسفر بالاتر از 1000 کیلومتر و لایه هیدروژن اتمی بالاتر از 2000 کیلومتر مهمترین جزء یونیسفر می باشند. 6 طبقه که برشمردیم عبارت بودند از: 1. اوزون که پرتوهای ماورای بنفش را در ناحیه 2100 تا 3000 آنگستروم را جذب می‌کند. 2. اکسیژن مولکولی که گستره زیر 1760 و 1420 آنگستروم را جذب می‌کند. 3. اکسید آزوت که اشعه لیمان آلفا با طول موج 1216 را جذب می‌کند.
4. اکسیژن اتمی که اشعه ماورابنفش 100 تا 900 آنگستروم را جذب می‌کند. 5 و 6. هلیوم و هیدروژن که قسمتی از تشعشعات ماورابنفش را در لایه‌های فوقانی جو جذب می‌کنند. این طبقات که فضای اطراف زمین را به صورت اقیانوسی عظیم در بر می‌گیرند، علاوه بر واکنش‌های نوری شیمیایی در مقابل تشعشعات مخرب الکترومغناطیسی به اتفاق در برابر ذرات غبار و شهاب‌سنگ‌ها مانند دژی مستحکم عمل می‌کنند. اتمسفر زمین مقدار زیادی از انرژی جنبشی این اجرام را به انرژی حرارتی تبدیل کرده خطر بالقوه آنها را دفع می‌کند. آسمان هفتم، مگنتوسفر. آسمان هفتم یا مگنتوسفر سیستم نیرومندی است که زمین را در مقابل هجوم اشعه کیهانی محافظت می‌کند. مگنتوسفر حوزه‌ای از میدان مغناطیسی در اطراف زمین است که تا فاصله بسیار دور در فضا گسترده شده است. این حوزه در روز، یعنی طرفی که مقابل خورشید قرار دارد، نمیتواند از حدود 64,000 کیلومتر یا 10 برابر شعاع زمین فراتر رود. اما در شب این حد تا صدها میلیون کیلومتر گسترش می‌یابد. حد پایینی مگنتوسفر از ارتفاع 1000 کیلومتری زمین شروع می‌گردد. همان گونه که اشاره شد، اشعه کیهانی ذرات باردار پر انرژی هستند که از خورشید یا خارج از منظومه شمسی سرچشمه می‌گیرند. بیشتر این ذرات پروتون یا هسته هیدروژن که دارای بار مثبت است میباشند. اغلب ذرات باردار در برخورد با مگنتوسفر زمین تحت تأثیر آن قرار گرفته منحرف می‌شوند. تعداد بسیار محدودی از ذرات باردار در منطقه استوا از خطوط میدان عبور می‌کنند، اما این تعداد در نزدیکی قطبین افزایش می‌یابد. با عبور از خطوط میدان، ذره باردار در دام آن اسیر می‌شود. هر ذره‌ای که در میدان مغناطیسی حرکت می‌کند، نیرویی بر آن وارد می‌گردد که بر امتداد میدان و بر امتداد حرکت عمود است. بدین صورت ذره مسیری مارپیچ حول یک خط نیرو طی خواهد کرد. خطوط میدان مغناطیسی اطراف زمین موازی نبوده در قطبین به هم نزدیک می‌گردند. این امر باعث می‌گردد که شعاع حرکت مارپیچی ذره کم و کمتر شود. در نهایت جهت حرکت معکوس شده ذره به صورت مارپیچ به عقب باز می‌گردد. بر این اساس ذرات بارداری که در مگنتوسفر گرفتار شده اند در اطراف زمین در حرکات مارپیچی از یک قطب به دیگر قطب رانده می شوند. بدین صورت کمربند تشعشعی وان آلن مرکب از ذرات باردار که حول زمین در گردشند ایجاد می شود. مطالعات نشان می دهد که کمربند تشعشعی وان آلن شامل دو منطقه است. منطقه درونی دارای پروتون‌های پر انرژی و منطقه بیرونی دارای الکترون‌های پر انرژی است. شواهد نشان می‌دهد که یک پروتون وقتی در دام کمربند وان آلن افتاد، به طور متوسط برای چند صد سال در بند آن می‌ماند. از سطح خورشید پلاسما یا باد خورشیدی که ذرات پر انرژی بار دارند به صورت پیوسته به خارج ساطع می‌گردند. این بادها در زمانهای شدت یافته به صورت طوفان و لهیب خورشیدی در می‌آیند که می‌توانند باعث اغتشاش در میدان مغناطیسی زمین گردند.
لهیب خورشیدی در ابتدا آرایش صفوف نیروی الکترومغناطیس زمین را برهم زده، باعث خروج الکترون‌های پر انرژی کمربند وان آلن به اتمسفر زمین می‌گردد. بعد از چند روز مقدار الکترون‌های این کمربند مجدداً افزایش می‌یابد.